همینه که جایزه میده ازش جایزه بگیرید. خوبه بخواله بچه هایی من عکسو میگیرم آها خب نزدیک شدی. خب آفرین. چی؟ لیکوردار. آفرین. آها شکر لیکوردار. اما داد نه میره. وایسا باشی درست وایسا
Mesela ne ki intense onun var ona göre hep işte fazla. Ama onun şu داداش سلام یه لبو یه مقالی برام می‌زنی واقعا جای بیا بابا بشین درخته ای حالا مقال درخته
فکرم دخترتونه. تو دفتر خاطر هم اسم تو هر روز نوشتم مای خدایا اومده نمده و با این زده نباشی پیشم عزیزم برگر DJ حمید خالد زنی دیگه مریم میدونی شنگو؟ No